ممکنه طالب خودتون گفته باشین چی میشه من در کنار این کامپیوتری که دارم یه کامپیوتر دیگه هم داشته باشم که حالا به دلایل مختلف مثلا بیام روش یه سری کارهای دیگه انجام بدم، اصلا فایل شخصیمو بذارم اونجا، کار دانشگاهمو اون تو انجام بدم، یا خیلی دلایل مختلف میتونه باشه. برای حل این مشکل واقعا راههای مختلف و زیادی وجود داره. پرخرج‌ترینش هم اینه که خب یه کامپیوتر دیگه خریداری می‌کنید می‌ذارین کنار سیستمتون ازش استفاده می‌کنید. ولی راههای کم هزینه‌تر و حتی بی هزینه هم وجود داره و خیلی راحت‌تر می‌تونید این کارو انجام بدید. یکی از این راه‌ها اینه که شما یه دونه نرم افزار روی همون سیستم عاملتون نصبش می‌کنید، توی اون میاین یه ویندوز دیگه نصب می‌کنید یا یه لینوکس دیگه نصب می‌کنید، یه سیستم عامل دیگه نصب می‌کنید. در این صورت که امروز با هم دیگه این روشو می‌بینیم، به این صورتی که شما تو یه دونه کامپیوترتون روشن می‌کنید، همزمان ممکنه به چندین سیستم و کامپیوتر دسترسی داشته باشه، اینا تو در تو یا در کنار هم دیگه قرار گرفته باشه. خب پس بریم سراغ این که این نرم افزار رو بهتون معرفی کنم و دانلودش کنید. برای این کار کافیه شما بیاین توی مرورگرتون و سرچ کنید Oracle Virtual Box. همین سایت اولی که آورده رو باز می‌کنید و احتمالش هست نیاز باشه که از VPN یا فیلتر شکن استفاده کنید. توی همین بخش گفته که خب get started، از اینجا میتونید فایلش رو دانلود کنید. روی گزینه دانلود کلیک می‌کنم و با توجه به سیستم عاملی که الان دارید، یعنی الان من میخوام توی ویندوز بیام این ویرچوال باکس رو نصب کنم، پس میام ویندوز هاست رو انتخاب میکنم از این بخش و شروع میکنه به دانلود. راه حلای دیگه هم داره، به VPN نیاز نداشته باشه یا راحت تر بتونید از سایت داخلی دانلودش کنید. میتونید یه تاب دیگه باز کنید، بزنین که دانلود ویرچوال باکس. اینجا هم از سایت صاف 98 یا PC دانلود میتونید این کارو انجام بدین. که این سایت من باز کنم، با توجه به سیستم عاملتون که ویندوز، مک، لینوکس یا چه نسخه‌ای داره، مثلا نسخه 64 بیتی، این رو میتونم بزنم آخرین نسخهش برای من دانلود بشه. جفتش یه ورژن و مشکلی از این بابت نداره. خب در هر صورت من میام اینو دانلودش میکنم و بعد از اینکه دانلود شد میرم سراغ نصبش. خب این نرم افزار دانلود شد، بریم سراغ این که بخوایم نصبش کنیم. قبل از هر چیز فقط با خیالمون راحت باشه که سیستم ما بهمون اجازه میده که نرم افزارهای ویرچوالیزیشن رو روی سیستممون نصب کنیم. ویرچوالیزیشن یعنی مجازی سازی. نرم افزاری که بتونیم به صورت مجازی یه سیستم دیگه داشته باشیم رو ببینیم اجازه داریم نصب کنیم یا اینکه نه. برای اینکه این موضوع رو متوجه بشیم باید وارد تاسک منیجر بشیم. یا میتونید کنترل شیفت اسکیپ رو بزنید یا روی تاسک بارتون راست کلیک کنید، تاسک منیجر رو باز کنید. توی قسمت پرفورمنس روی سی پی یو تون نوشته ویرچوالیزیشن اینیبل. در این صورت ما میتونیم این نرم افزار رو نصب کنیم. اگر اینجا اینیبل نباشه، شما لازمه که سیستمتون رو ریستارت کنید. موقعی که داره بالا میاد دکمه دیلیت رو چندین بار فشار بدین یا کلید F2 رو فشار بدین. وارد محیط UEFI یا بایوستون میشین. گزینه ادوانس رو انتخاب میکنین. از توی این منو اینتل ویرچوالیزیشن تکنولوژی بعد اینیبل بشه. اینیبلش میکنین. F10 میزنین که سیو بشه، بعد خارج میشین، دوباره سیستمتون رو ریستارت میکنید و در این صورت شما این امکانو دارین که این نرم افزار رو بخواید نصبش کنید. خب این نرم افزار که دانلود شد، من اینو اکسترکتش کنم. extract files. اوکی، نرم افزار باز میکنه. این فایل اگزی نرم افزار هست که دوباره روش کلیک میکنم، میخوام نصبش کنم. yes next رو میزنم. یه توماری نوشته، چاره‌ای هم نداریم جز اینکه موافقت کنیم. next رو میزنم. مسیر نصبش اینجا بهم گفته کجاست، پروگرام فایلز اوراکل ویرچوال باکس. next رو میزنم و یه وارنینگ اینجا بهمون میده، میگه حواستون باشه اینو که میخواد نصب کنه نتورکتون رو قطع میکنه، اینترنتتون قطع میشه. پس حواستون باشه اگه دارین چیزی رو دانلود میکنید یا فایل ویندوز رو هم همزمان دانلود کنید، اجازه بدید مثلا یه نسخه لینوکس رو دانلود کنید، اونا متوقف میشه. این حواستون باشه. پس من اینجا یس رو میزنم، میگه میخواین اضافه بشه به منو و اینها باشه به صورت دیفالت و گزینه اینستال رو انتخاب میکنم. صبر میکنیم تا نصب بشه. نصبش تموم شد. حالا میتونید رو گزینه فینیش کلیک کنید. خب این نرم افزار نصب شد و الان داره برامون اجرا میشه. میتونم اینجا تمام صفحه‌اش کنم. اینجا از قسمت نیو میتونم یه ماشین مجازی جدید برای خودم ایجاد کنم که تو ویدیوی بعدی بهتون میگم که مثلا چجوری فایل ایزوی ویندوز رو دانلود کنید و اینجا بخواید یه ماشین مجازی با ویندوز یا لینوکس روی سیستمتون نصب کنید. ولی کار خاصی نداره. شما اینجا میتونید اسم ماشین مجازی که اینجا انتخاب میکنید، این اسم کاربریتون نیست، اسم یه ماشین مجازی که اینجا متوجه بشین که الان میخواید کدوم سیستم عاملتون رو باز کنید. اینجا مثلا میذارم اوبونتو، بعد میگه که فایلش توی این مسیر ذخیره میشه. فایل ایزوشو بعدا میتونم بهش دسترسی بدم که از اینجا انتخاب کنم فایل ایزو رو بخواد نصبش کنه. خودش متوجه شده میگه این یه سیستم عامل لینوکسه، دیستریبیوشنش اوبونتوه. از اینجا میتونم میزان، از گزینه سوم میتونم میزان رم و تعداد هسته سی پی یو که میخوام براش در نظر بگیرم مشخص کنم. گزینه آخر میتونم یا میزان هاردی که میخوام بهش اختصاص بدم رو تعیین کنم و بعد گزینه فینیش رو میزنم تا این سیستم مجازی برام ساخته بشه. فقط نکته که هستش ما فعلا بهش فایل ایزوشو ندادیم که بخواد نصب بشه، پس این یه ماشین مجازی خالیه و اینجا میتونیم مشخصات این ماشین مجازی رو مشاهده کنیم. حتی میتونیم تغییرش هم بدیم. من روی این سیستم مجازی کلیک کنم، ستینگ رو که انتخاب کنم، از اینجا مجدد میتونم بیام میزان مموری و میزان تعداد هسته سی پی یو اینجور چیزا رو براش باز کم و زیاد بکنم. از این نظر مشکلی نداره و میتونم همچنان باز یه دونه دیگه سیستم دیگه ایجاد کنم. مثلا اینجا میگم ویندوز
11 اینجا خودش باز تشخیص داده. فعلا اینا رو دستکاری نمی‌کنم، توی ویدیوی بعدی که می‌خوام دقیقاً یکیشو نصب کنم میام براتون اینا رو ست می‌کنم. اینو فینیش می‌زنم ببینید یه ماشین مجازی دیگه هم اینجا ایجاد شد. هر کدوم از اینا در واقع میشه یه دونه کامپیوتر مجزا. یعنی شما میتونید همزمان یه دونه ویندوز که خودمون داریم، یه دونه مثلا اوبونتو داشته باشین، یه دونه ویندوز داشته باشین، دو تا دیگه اوبونتو داشته باشین، فدورا داشته باشین، مینس داشته باشین، توضیحات مختلف، نسخه ویندوز 10 داشته باشین، ویندوز 8 داشته باشین، هر چیز دلتون بخواد میتونید اینجا یه ماشین مجازی ایجاد کنید و فایلش رو از اینترنت دانلود کنید و نصبش کنید.